بله، جهانی شدن خب به هر حال یه اصطلاح سیاسی اقتصادی هست که گلوبالیسم هست که در واقع آمریکایی‌ها بیشتر روش کار کردن، برای اینکه در برابر سوسیالیسمی که فراگیر بود در جهان، اونا هم اومدن گلوبالیسم مطرح کردن که ما بیایم جهانی بکنیم. جهانی بودن در اینکه ما خودمان شهروند جهان بدانیم و همبسته با دیگران بدانیم، از این نظر فقط خوبه. اما این اصل ماجرا نیست. اصل ماجرا اینه که اون به عنوان تمدن برتر میخواد منو ببلعه، فرهنگ منو ببلعه، هویت و حیثیت منو ببلعه، زیردست بکنه. آمریکا یه دفعه روسیه اومده افغانستان خواسته به شکلی خودش در بیاره، یه بار آمریکا در آورده. حالا الان نمیدونم معلومه کی این کار داره میکنه. خب این تو چه حقی داره اصلا بیای افغانستان یه بار روسی بکنی یه وقت آمریکایی بکنی؟ افغانستان مرکز اصلی فرهنگ ایرانه. اصلا اون ایران شهری که ما میگیم تمام آدمای مهمش مال اونجان. تو به چه دلیل اون مردم بدبختی که الان دیگه در منتهای ناتوانی خودشان هستن میخوای بر اونا ریاست کنی؟ اونا امکان نداره بپذیرن این کار طوره. خب طالبان واکنش افراطی اون حماقت افراطی اوناست. متاسفانه شکل بیمارگونه‌اش هم هست و با یه نوع سبویت و خشونت همراهه. حالا غرض اینه که گلوبالیسم هدفش در واقع سیطره فرهنگی و اقتصادی و سیاسی بر جهانه و خیلی با احتیاط بهش نزدیک شد. بله، ما شهروند جهان شهر هستیم، اما جهان شهر سر به زنگاه ملیگرایی خوشی داره و ما اگر به ملیت خودمان وابسته نباشیم سرمان بیکلاه میمونه. در واقع من اشاره کردم تو اون تقسیم بندی 60 ساله و 40 ساله که نسل جوان الان تقریبا با معیارهای جهانی هم آشنا هست و هم گرایش داره به معیارهای جهانی. میخواد مثل یه دختر پسر ایرانی خوش از یه دختر پسر فرانسوی یا آمریکایی یا روسی کمتر نمیبینه و میخواد داره نیازش شبیه اوناست. اون خواسته هم داره، اما انقدر عاقل هست که فکر میکنه که نمیدونه که اینا رو به دست بیاره، ولی بخشی از اون چیزایی که اساسی هست مثل رفاه، مثل شغل، مثل مسکن، مثل امنیت، خب اینا رو میخواد و ناگزیر با اینکه از اونها هیچی کم نداره اما درخواستاش اینجا مورد توجه قرار نمیگیره و این درخواست‌ها وجود داره و به هیچ وجه فراموش نمیشه. چرا؟ برای اینکه یه وقتی بود ما خبر نداشتیم که اونا در چه وضعیتی هستن، ولی ما هر روز صبح رصد میکنیم از طریق موبایل‌های خودمان وقایع جهانیه. ما تقریبا در مرکز جهان قرار داریم به واسطه این اطلاعات. ما که کسی نمی‌تونه سر ما کلا بذاره. حالا اگر اون کسانی که بایستی این زندگی رو برای اینا آماده کنن به وظیفه خودشون عمل نمی‌کنن، اون جوان از خواست خودش امکان نداره که عدول کنه. عملگرایی من میبینم، مثلا بیشتر عملگرایی و واقع‌گرایی تو نسل جوان هست، به دلیل اینکه آرمانگرایی ما تجربه کردیم، اونا در ما دیدن میگن که زیاد ممکنه به خیال پردازی منجر بشه. من فعلا به قول اون شاعر گفت که من شکم گرسنه خودم با نون فردا نمیدونم سیر کنم. آرمانگرایی نون فرداست. میگم من الان گرسنم بعد الان نون بخورم، تو میگی فردا من بهت نون میدم، مثلا به درد من نمیخوره اون قضیه. فردای تاریخی اینه که این درخواستاش مادی، واقعی و شناخته شده است. اگر این سیستم ارتباطی وسیع و آگاهی دهنده نبود،
نسل جوان ما به این آگاهی نمیرسید که هیچی از کشور دیگه کم نداره از لحاظ انسانی و دست کم باید نیمی از رفاه اونا رو داشته باشه دیگه متناسب با کشورش و نمیشه سرشکلگاش و چه آرمانی داشته؟ آرمانش همین واقعیتی است که وجود داره دیگه. خانه میخواد، مسکن میخواد، شغل میخواد، آزادی میخواد، روابط اجتماعی درست میخواد، عدم تبعیض میخواد و اینا چیزای معمولیه، حقش هستن. یه چیز عجیب غریبی نیست که عجیب اینه که بهش نمیدن نه عجیب این نیست که میخواد. عدالت یکی از چیزاست که از طریق آزادی به دست میاد، ولی عدالت یه عده‌ای از عدالت یه معناهایی دریافت میکنن، اون در برابر آزادی میذارن. اینا همش با همدیگه است، مرتبطه. وقتی ما به توسعه هماهنگ مداوم فکر میکنیم، توش آزادی هست، عدالت هست، دموکراسی هست، رفع خشونت هست، رفع تبعیض هست. اینا جدا جدا یک حقیقت کامل نیستن، بلکه جز حقایقی هستن که در هم بافته شدن با همه چی و یک نهضت پیشرو شکل میدن. البته تک تک اینا میشه راجبش مفصل صحبت کرد، ولی خب جای این قضیه نیست. آگاهی در برابر نادانی و حماقت وجود قرار میگیره دیگه. در واقع یک عده‌ای در یک نادانی تاریخی قرار دارن. کسی که خودشه در ندانه که کجا هست، در چه زمانی هست، در چه شرایطی هست و این کشورش در کجای جهان قرار داره با چه روابطی، این عملا نسبت به این فضا نادانه دیگه. این نادانی واسه آگاهی میشه برطرف کرد و اگر کسی سعی نکنه آگاهی به دست بیاره یا اگر آگاهی به دست آورد و باز هم اصرار کرد که در همین وضعیت بد بمانه، اون دیگه احمقه، دیگه اون نادان نیست. نادانی عیب نیست، به دلیل اینکه تو میدونی من میدونم نادانی خودم برطرف کنم با دانایی، اما حماقت و سفاهت عیبه. اون اصرار داره که احمق باقی بمانه. خب خیلی گرفتاری داره دیگه. نشان میده که یه آدم خیلی خوشفکر، باسواد، عدالت طلب، آزادیخواه وقتی مایوس میشه و تمام درها به رو خودش بسته میبینه، به زندگی روزانه قناعت میکنه. من با این میزان یأس و نومیدی موافق نیستم. معتقدم که آدم ممکنه پا به سن پیری بذاره، اما نباید به پیری تن در بده. باید ذهنش جوان بمانه و اگر ذهنم به پیری جسم اضافه بشه، این میشه که مسکوب یه آدم درخشان ماست، انسان خوب، مبارز، آزادیخواه. در شرایط بد مهاجرت قرار گرفت، کمکی بهش نشد، یکیش توی چیز فتوکپی کار میکرد، توی جایی، اون که توی یه مغازه کار میکرد. اینا اینا میتوانستن بیان یه دانشگاه اداره کنن. حق اینا این نبود که از کشور رانده بشن و برن مثل آقای هنرمندی، آقای کاظم اسلامی، برن توی یه جایی که فتوکپی هست اونجا مشتری را بیازن. اسلام کاظمیه کنار حاسی جوادی تو جنبش اصلا یکی از بزرگترین فعالان انقلاب بوده. اون موقع هیچ صحبتی از این آدمای دیگه نبود. خب ناگزیر خب یه دید در هم میشکن دیگه. این حرف چیز یه جوری در هم شکستن آدم هست. ما نمیخوایم جهان فتح کنیم، اما ما میتوانیم به تغییر تدریجی جهان کمک کنیم تا موقعی که زنده ایم. بله، خانواده دو تا شکل ممکنه داشته باشه. یه شکل عمودی داره که شکل قدیمی پدر بالا، مادر در مرتبه دوم، فرزند در مرحله سوم. این شکل عمودیه. این شکل استبدادی قدیمیه. این شکل عمودی. یک شکل
که بعداً تمدن بهش رسید شکل افقیه، یعنی پدر، مادر و فرزند به طور همتراز در کنار هم دیگه هستن، اما اون کسی که از لحاظ اقتصادی و از لحاظ فرهنگی برتر است که لزوما ممکن مادر باشه یا پدر باشه، اون باید احترامش حفظ بشه و حرفش شنیده بشه و بچه تا موقعی که در تحت کفالت اوناست به یه نحوی مطیع اون خانواده باشه. ما به شکل عمودی خانواده معتقد نیستیم، به شکل افقی معتقدیم، اما اینی که بچه بیاد زیرا به پدر مادر بزنه اینم قبول نداریم. معتقدیم بچه احترام داره به عنوان یک انسان، اما اقتصاد این خانواده یا مادر تعیین میکنه یا پدر یا هر دو. تو که هنوز در این اقتصاد سهمی نداری، لزوما در امر فرهنگی و اجتماعیش هم باید یک کمی کوتاه بیایی دیگه. این که نمیشه تو یه دفعه بدون هیچ سهمی رئیس ما بشی. این که فرزند سالاری مد شد و بچه رو لوس کردن به سبک آمریکایی‌ها، این تو خود آمریکا هم جواب نداد و الان می‌بینیم مثلا بچه برمیاد مسلسل برمیاد تمام بچه‌های دیگه قتل می‌کنن. این ناشی از اون بی‌بنده‌باریست که وجود داره. تربیتی بعد وجود داره، یه نظمی، یه انضباطی، و این انضباط با خشونت و شدت و تأدیب اینا نیست، نه، با گفتگو و با راهنمایی و با الگو قرار دادن خود آدم. وقتی خود آدم یک رفتار دموکراتیک تو خانواده داشته باشه، ناگزیر بچه‌ش هم با اون رفتار دموکراتیک آشنا میشن و خوب‌پذیر میشن. هیچ کس با نصیحت راهی بهش نمیشه. من در مورد کلمه بحران یه توضیح بدم. بحران یه کلمه یونانیه، اصلا عربی اینا نیست، از کلمه یونانیه و در علم طب بحران به معنای دو نوع بحران داریم، بحران خوب، بحران بد. بحران خوب این هست که سلامتی بر مرض غلبه کنه در مزاج انسان. بحران بد اینه که بیماری بر سلامتی آدم غلبه کنه. ما بحران خوب نداشتیم، همواره بحران بد داشتیم، یعنی بیماری بر سلامتی ما غلبه کرده و سلامتی رو در واقع ضعیف کرده و رو به زوال برده. ما حالا مثلا یه وقتی آقای دکتر بهرانی میگفت که ما بحران رهبری داریم تو ادبیات، الان یه عده میگن ما بحران سیاسی داریم تو مملکت. اینها همه برمیگرده به ساختار سیاسی کشور. ساختار سیاسی کشور اگر شکل عمودی داشته باشه نه شکل افقی، طبیعتاً بقیه نهادهایی که یه جوری در این کشور تحت تاثیر نهاد سیاسی هستن از رشدشان متوقف میشه یا به بیراهه میرن. بنابراین بحران وجود داره. حالا بحران چیزی نیست که فقط خاص یک کشور یا یک منطقه باشه. مثلا بحران اقتصادی 1929 که توی آمریکا به وجود اومد و همین بحرانی که این اواخر دوباره توی آمریکا به وجود اومد، بانک‌ها شروع کردن به ورشکسته شدن، خانه‌ها از دست مردم خارج شد، یه بحران عجیب بود. ولی اون نهاد سیاسی خودش به سرعت با نهاد اقتصادی و نهاد اجتماعی هماهنگ کرد، مردم هم حمایت کردن، این بحران بعد 2-3 سال از سر گذراندن. بحرانی که فقط تو آمریکا نه بلکه تو اروپا بود و تو انگلیس چه قوقایی به پا کرد یا جاهای دیگه. بنابراین بحران ماجرا این نیست که حل شدنی نیست، اما تداوم بحران و استمرار بحران در طول 50 سال است که گرفتاری داره. البته سیاست ظاهر قضیه است، اقتصاد است که اهمیت فراوان داره. یعنی اقتصاد کشور اگر درست بشه ناگزیر روی سیستم سیاسی تأثیر میذاره. یعنی اگر نشه مثلا دزدی و غارت و چپاول تو اقتصاد راه پیدا نکنه، بعد من تو بخش سیاسی هم آدمای راندخوار و نمیدونم رشوه‌گیر و اینا نمیتوانن استفاده کنن. بنابراین ترکیب متوازن نهاد سیاسی و نهاد اقتصادی در یک کشور به توسعه هماهنگ منجر میشه. توسعه در کشور باید هماهنگ باشه. نمیتوانه یک بخشی از
کشور توسعه پیدا کنه، یه بخش دیگرش متوقف بشه. بنابراین مسئله توسعه پایدار و هماهنگ نکته بسیار مهمیه. تو بدن آدم هم همینجوره. اگر باید تمام سلول ها به تناسب هم رشد کنن، یکی از اینا اگر به طور نامتناسب رشد کنه میشه سرطان دیگه. و سرطان عیناً توی خود جامعه هم این اتفاق خواهد افتاد. در دنیا این اصل مورد قبول قرار گرفته که توسعه هماهنگ باید باشه و خیلی دشواره که شما بتوانید همه چیز با همدیگه به صورت هماهنگ پیش ببرید، ولی باید این کار بکنید. مثلا تو سینما شما نمی‌بینید که مثلا تهیه کننده ها قوی بشن یا کارگران ها قوی بشن یا سناریست ها قوی بشن یا بازیگرا قوی بشن، فقط اونا قوی بشن کار انجام بشه. بعد همه اینا با همدیگه توسعه هماهنگ داشته باشن و توسعه و پایدار باشن. پایدار به معنی که موقتی نباشه. شما توسعه هماهنگ داشته باشی، اگر موقتی باشه بازم گرفته میره. بعد پایدار باشه. برای پایداری شما متفکرین، متخصصین باید بیان و کار بکنن.